WhatsApp بفرما. سلام علیکم. علیکم السلام. اکا جان خوبین؟ سلامت خوبه؟ تشکر برادر. اکا جان همین ناحیه دنغره هم یک بار گاو زنین کد همین بفهمم. گاو زنی ناحیه دنغره این همی خطا قبول کردم که گاو زنی اینه گاو زن. اکا جان همین دنغره را تمام جایشت همین گرفتگیان جای نیست که مردم خشت چکنه زندگی کنن زندگی شدیش کنن همین. خودت ای برادرای ازبک زبانیه لقای خنگراتی چی؟ بله اکا بله. خب بله اکا جان همین تمام همین چراگو پراگو همشه گرفته همین مردم شلوق دنغره را همین عذاب دادستن که کو کنکریت نگابزه چی عذاب دادسته؟ کنکریت نه عذابش نگابزه مثال زمین ها را پول گرفتگی کی گرفته زمین ها را؟ کی گرفته است؟ کدام لعنت کردش گرفته؟ همین زمین جناب میگن ایشا میگه جناب میگه ایشا میگه جناب همه جورا گرفتگی مردم چیکار کنن نمیدونن. زمین جناب این توجیتور همه زمین جناب شده گه زمین جنوب. بله زمین همه خلق بود همه رو هم گرفته خلق بیچاره دست نمونده چیکار کنه نمیدونن. الله لعنت کنه رحمان فرد چو بهمون خلاص کنه. کو یگان تشکر زد این رئیس دنغره یعنی که بچه یکش چیکار میکنه؟ هم مثال این فیرمای سمانجو میگم اینمی چراگوی چی داد امون میگم همین دارش همین شتگی امون همین دهتراش نمیدونم 50 تاره 40 تاره همین پربر پول همین زمین سمانجو میگم همین نگاه میکنن میسان که امون این امان کدام امانه؟ یعنی امان خسر بچه شه یا که یکان امان دیگه حاجمانه اگر امان دیگه نمیدونم ای او پرایم ای پنجه ای کجا میجا سویدو میکنه کراچی امان این سامانجان چیه؟ یکان فیرمه ای؟ بله این همون شرکتی بچه شه کی باشه؟ این بچه باید مایداکی شه بخدا. خب دیگه اینا فهمیده است مردی ایت فکر نکنه که این رحمانو بهش که از رحم کاغی نیست اینا من این مرد که یکم بار میبینیمش این با این برادر ازبک زبان این برادر ازبک زبان که زنگ زده استن یعنی درد دل مردم گپ زده است یا چوپونه یا دهقان این مرد زنگ زده است یگوش دیگه نیست خود چوپونی یا دهقانی چی بله ما چوپونه مکانی عذاب کشیده استیم ما نمیدونیم چیکار کنیم. مرد که تو چوپونه زنگ زده است دو فهمید خدا خواه کپاش مو با آتش سوختگی پدن علاتون. سلامت باش شری الله حفظت کنه. سلامت باش. ما پیگیری میکنیم اکا سلامت باشه زنده باشه. سلامت باشه. همه وقت چوپانو پیگیری دوران. سلامت باشی برادر. گبزه برادر بله. خوب که رحمانوف یک دقیقه رحمانوف دیده که تماما دولت به کدام حالت آورد. تو چوپانو تو مردم دهقان دیگه زورشون اومدگی دیگه هیچ کس نتونسته ایسان که در حکومت تشکیل کردگی رحمانوف زندگانی کنه در بهشتی تشکیل کردش نتونسته این بهشت برای اویلای خودش تشکیل کردگی این مردمی تو زنکای در تاجیکستان بودگی همه یا برای رحمانوف حور شدگی انا اپیسات کنم تو بفهمی شما همتون مردم تاجیکستان یا بیرکای باید در گوشه هر یک کس بزنن مثلا مردم مردکا را تقسیم کنن بیرکا را بزنن مردکا را که غلامی عزیزمو غلامی آزاده غلامی تخمینه غلامی مثلا نورالیف چینم دوره جمالدین غلامای زویر غلامای یعنی اسماعیل جان غلامای رستم هم تا هر یک گوشه مردکا میزنن غلام گفته بعد اکو غلاما را هر خیلی استفاده میبرند که بعد قدیمش که زاد نیموستر زاگه فرود میکنه دیگه خیلی قدیمش که دیگه خیلی انا زنکای مردم تاجیک همش با مانندی کنیزه کن با مانندی اگر در بهشتش که فکر کنیم اگر ما چیان گویا حوران برای رحمان فرد همش همتریه بهشت تشکیل کرده است مردکایی که کم کم عقل سوا دارن اون رو زاگی سر کایه اما آدمای بیکارش موندگی اون رو دم گوشاشون بیرکه زدگی غلام تقسیم شدگی غلامو با چند کاتگوریا غلام فلانی خلاص دیگه انا حالات تاجیکستان گرفتار اوزی